سلام، حدود 3 ماه از آخرین ویدیویی که منتشر کردم میگذره، اما پیامایی از شما گرفتم که باعث شد یه نظرسنجی تو یوتیوب و اینستاگرام بذارم که بیشتر نظرها این بود که دوباره شروع کن اما محتوایی بساز که به درد اوضاع امروز بخوره. برای همین از این به بعد غیر از اون بحث‌های مربوط به فیزیک و فضا وارد یه سری مباحث جدیدم میشیم که با مسیر کلیمون بی ارتباط نیست. اولی رو میخوام با یه موضوع مهمی شروع کنم به نام مغالطه، یعنی روشایی که باهاش میشه موقع بحث کردن طرف مقابل رو به اشتباه انداخت. اگه این روشا رو بلد باشیم دیگه کسی نمیتونه به راحتی با استفاده از اینا فریبمون بده. اول یه کوچولو توضیح میدم که اصلا مغلطه چی هست، بعدش 5 تا نمونه مهمش رو با هم بررسی میکنیم. اسپانسر این برنامه هم شرکت فیوتک تو جنوب کالیفرنیا است که زمینه فعالیتش ابزارهای دقیق اندازه‌گیری و سنسورهای پیشرفته و رباتیکه. فیوتک تو پروژه‌های بزرگ ناسا مثل شاتل فضایی دیسکاوری و مریخ‌نورد کیوریاسیتی نقش پررنگی داشته. برای اطلاعات بیشتر میتونید به سایتشون سر بزنید یا لینکدین فیوتک رو دنبال کنید که تو بخش توضیحات همین ویدیو هست. مغالطه یا مغلطه یعنی به غلط انداختن، به اشتباه انداختن، برای یه چیزی دلیل غلط آوردن. مثلا یه نمونه از مغلطه اینه که بگیم چاقو باعث آسیب زدن به آدما میشه پس دیگه نباید بسازیم. یعنی یه فرض اشتباه در نظر گرفتیم که باعث شده به یه نتیجه اشتباه برسیم. چرا فرضمون اشتباه بوده؟ چون چیزی که باعث جنایت میشه خود چاقو نیست، اون آدمیه که چاقو رو دستش گرفته، اونه که تصمیم میگیره خوب ازش استفاده کنه یا بد. پس هر وقت با یه دلیل اشتباه به یه نتیجه اشتباه برسیم بهش میگن مغلطه. اما یه کلمه دیگه هم داریم به نام سفسطه. اون چیه؟ سفسطه تقریبا همون مغلطه است، با این تفاوت که عمدن انجام میشه. یعنی من عمدن دلایل اشتباه میارم تا به اون نتیجه‌ای که تو ذهنمه برسم. مثلا من کلاً از چاقو بدم میاد، برای همین میام موزیانه میگم چون چاقو باعث مرگ آدما میشه دیگه نباید بسازیم. اینجا من سفسطه کردم، مغلطه عمدی انجام دادم. حالا بریم چند نوع مغالطه معروف رو بررسی کنیم. شماره 1، پس اون چی؟ شما به هم اتاقیت میگی چرا ظرفا رو نشستی؟ اونم میگه پس خودت چی که خونه رو جارو نکردی؟ یعنی به جای اینکه دلیل کار اشتباه خودش رو توضیح بده میره سراغ اشتباه دیگران. این یه نوع مغلطه معروفه که بهش میگن پس چه ایسم، what aboutism. کسی که از این استفاده میکنه به جای اینکه دلیل کار بعد خودش رو توضیح بده میگه پس اون چی، what about that. این روش زمان جنگ سرد تو شوروی خیلی پرطرفدار بوده. زمانی که از دولتیاشون در مورد کشتن اعتراض کننده ها پرسیده میشد، به جای اینکه یه جواب واضحی به این سوال بدن میگفتن پس آمریکا چی که نژاد پرستن یا سالی اینقدر آدم کشته میشه. تو کشور خودمونم اگه دقت کنید میبینید به شدت پرکار برده. بارها خودتون دیدید که وقتی از یه نفر در مورد مشکلی که وجود داره پرسیده میشه، به جای اینکه یه جواب قانع کننده بده میره سراغ بقیه. مثلا میگه این مشکل تو همه کشورها هست، فلان کشور از ما هم بدتره. با این روش از جواب دادن به اون سوال اصلی فرار میکنن. شماره 2، مرد پوشالی. از زمانهای قدیم برای تمرین مبارزه از آدمک‌هایی استفاده میکردن که با حصیر یا پوشال ساخته میشد. خاصیت این مرد پوشالی اینه که خیلی راحت‌تر میشه باهاش مبارزه کرد و شکستش داد. زمانی که شما یه ایده محکم و مناسبی دارید، مخالف شما میاد یه ورژن دیگه از ایده شما میسازه که یا خیلی ضعیف شده یا بیش از حد بزرگ نمایی شده. بعد به جای اینکه جواب حرف اصلی شما رو بده، میاد به این ورژن جدیدی که ازش ساخته حمله میکنه. یعنی به جای مبارزه با یه مرد واقعی با یه مرد پوشالی میجنگه تا توان شکست دادنشو داشته باشه. مثلا زن به شوهرش میگه دوست دارم امروز نهار بریم بیرون، اما مرد میگه امروز سرم خیلی شلوغه نمیتونم بیام. زن در جوابش میگه که تو همیشه برای بیرون رفتن با من وقت نداری. اینجا زن از مغلطه مرد پوشالی استفاده کرده، چون شوهرش حرفش این بود که امروز وقت ندارم، اما زن با بی‌انصافی این حرف رو تغییر داد به این که هیچ موقع وقت ندارم. اینجوری میتونه شکستش بده، چون اگه فقط یه روز باشه کاملا منطقیه، اما اگه کار همیشگیش باشه دیگه قابل دفاع نیست.
یا مثلا یه نمونه دیگهش این بحث لخت شدنه که این روزا زیاد میشنویم. خواسته درست آدما رو تقلیل بده به یه چیزی مثل لخت شدن تو جاهای عمومی تا راحت‌تر بتونی بهش حمله کنی. اینم دقیقاً همون مغلطه مرد پوشالیه. شماره 3 شیب لغزنده. اجازه نمیدم بچم پاشو از خونه بیرون بذاره چون دوست بد پیدا میکنه، بعدش معتاد میشه، بعد برای اعتیادش دزدی میکنه، در نهایت هم میفته زندان. پس همون خونه بمونه بهتره. این یه نمونه از مغالطه شیب لغزنده است. آدمایی که از این مغلطه استفاده میکنن هدفشون اینه که نشون بدن پذیرفتن یه موضوع بی خطر باعث میشه که در آینده مجبور به پذیرفتن موضوعات بزرگتر و خطرناکتری بشیم. مثل یه آدمی که قدم اولو میذاره روی یه سطح لغزنده، بعدش همینطور به لغزیدن ادامه میده و دائما سرعت سقوطش بیشتر میشه. یا یه مثال دیگه که تو روزهای گذشته زیاد شنیدید. با سلف مختلط شروع میشه اما کم کم میرسن به خوابگاه و استخر مختلط. تو ریاضی اگه یادتون باشه یه چیزی داشتیم به نام عبارتهای شرطی. مثلا میگفتیم اگه رویداد A اتفاق بیفته بعدش حتما B اتفاق میفته، بعد از B هم C اتفاق میفته، همینجور زنجیروار میره تا آخر. مغلطه شیب لغزنده هم در ظاهر شبیه همینه، اما اینطوری نیست که اگه بچه پاشو از خونه بیرون گذاشت به طور 100% گیر یه دوست بد بیفته. یا نمیشه گفت به احتمال 100% معتاد میشه. ممکنه احتمالش مثلا 10% باشه، یا احتمال دزدی کردنش مثلا 5% باشه. این قطعی نبودن هر مرحله باعث میشه رسیدن به اون نقطه پایانی احتمالش خیلی کوچیک بشه. شماره 4 تیرانداز تگزاسی. اسم این مغلطه از یه داستان خنده‌دار میاد در مورد یه تیرانداز که چند تا تیر به یه دیوار شلیک میکنه، بعدش میره اونجایی که تیراش نزدیک به هم خورده یه دونه سیبل میکشه. یعنی هدف تیراندازی رو بعداً بر اساس نتیجه شلیکاش انتخاب میکنه. آدمایی که از این مغلطه استفاده میکنن اول اون نتیجه‌ای که مد نظرشونه انتخاب میکنن، بعدش اون قسمتی از اطلاعات که با هدفشون همخوانی داره جدا میکنن، بقیه رو دور میریزن. مثلا وقتی میخوایم زندگی یه آدم مهم رو بررسی کنیم، اگه فقط از موفقیتاش صحبت کنیم و حرفی از شکستاش نزنیم، مرتکب این مغلطه تیرانداز تگزاسی شدیم. بین افراد مسئولم زیاد دیده میشه که چند تا از کارهای خوبشون رو بولد میکنن، گنده میکنن، اما چیزی از اشتباهاتشون نمیگن. به صورت عمدی یا غیر عمدی مغلطه میکنن. یه دونه سیبل میکشن رون چند تا دونه تیری که نزدیک به هم دیگه خوردن. شماره 5 مسئولیت اثبات. فرض کنید من میگم بیگ بنگ 100% اتفاق افتاده. هر کی قبول نداره ثابت کنه که اتفاق نیفتاده. اینجا من مغلطه کردم، چون مسئولیت اثبات با اون کسیه که ادعا میکنه، نه اونی که مخالفه. اگه من ادعا میکنم بیگ بنگ اتفاق افتاده، خودم باید درست بودنش رو اثبات کنم، نه اینکه کسی که مخالفه درست نبودنش رو اثبات کنه. در مورد بحث اثبات وجود خدا هم خیلی وقتا این مغلطه اتفاق میفته. مثلا نفر اول خدا رو باور داره اما نفر دوم باور نداره. دومی به اولی میگه تو که باور به خدا داری برای من اثبات کن که وجود داره، اما اولی بهش میگه تو اگه میتونی ثابت کن وجود نداره، که این دقیقاً همون مغلطه مسئولیت اثباته. کسی که یه ادعایی میکنه مسئول اثبات اون ادعاست. اما به عنوان بخش انتهایی این ویدیو یه نکته ظریفی وجود داره که در مورد مغالطه باید بدونیم. فرض کنید من مدیر فروشگاه اینترنتی شما، کارم هم خیلی خوب انجام دادم. میخوام گزارش عملکردم رو نشونتون بدم، اما از رو بی‌دقتی فقط اون مواردی که سود خوبی داشتید اعلام میکنم. ضررها رو یادم میره بگم. شما متوجه میشی که من دارم از اون مغلطه تیرانداز استفاده میکنم. فقط اون اطلاعاتی که به نفعمه نشونتون میدم. اگه به خاطر این مغلطه من شما کل کارهای من رو زیر سوال ببری، خودت گرفتار یه نوع دیگه‌ای از مغالطه شدی به نام مغالطه. چون وقتی یه نفر موقع اثبات ادعاش دچار مغلطه میشه، نمیشه به این نتیجه رسید که اون ادعاش 100% غلطه. ممکنه درست باشه، ممکنه نباشه. فعلا تو روش اثباتش شکست خورده.
شاید از یه روش دیگه بتونه ادعاشو اثبات کنه بدون اینکه دچار مغلطه بشه. پس در مورد مغلطه ها نباید خیلی زود قضاوت کنیم، باید صبر کنیم تا مطمئن بشیم. جالب اینجاست که هر چقدر آدم مغلطه های بیشتر یاد میگیره، بیشتر متوجه میشه که چقدر اطرافمون داره از اینا استفاده میشه. احتمالاً بارها پیش اومده که با این به اشتباه انداختن ها نظرمون رو عوض کردن، طرز فکرمون رو جوری تغییر دادن که مطابق سلیقه خودشون بشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید میتونم قسمت‌های بعدیش هم بسازم.